دو تا رفیق قدیمی بودن که بدون ادعا همدیگر رو دوست داشتن. از قضا یه دختر میاد بین این دو تا رفیق قرار میگیره، جفتشون یه جورایی عاشق این دختره میشن. هر کدوم جدا جدا میرن پیش دختره و راز دلشونو میگن که عاشقش شدن. یه روز دختره جفتشونو صدا میزنه، میگه خنده‌داره ولی جفت شما عاشق من شدید. منم نمیخوام بین شما رو به هم بزنم، اما چیکار کنم؟ دل من فقط با یکی از شما آروم میگیره. یکی از رفیقا به رفیقش میگه اصلا مهم نیست انتخابش کیه، فقط تو خوشحال باش رفیق. اون یکی رفیق دستشو میزنه رو شونه رفیقش، میگه اگه انتخابش تویی پس منم خوشحالم. اشک تو چشای دختره جمع میشه، میگه هیچ عشقی قشنگتر از رفاقت بین شما دوتا نیست، اما من نمیتونم با دلم بجنگم. رفت سمت کسی که دلش با اون میتپید. اون یکی رفیقه به دختره گفت تا الان عشقم بودی، الان دیگه زنداداشمی، منم خاک پای تو و داداشمم. همون رفیقه تو مراسم عروسیشون سنگ تموم میذاره. آپارتمانی که واسه خودش و عشقش گرفته بود همونجا هدیه میکنه به بهترین رفیقش تا دیگه مستاجر نباشه. میگم زیاد اومدن ادعای رفاقت کردن و رفتن، تنها کسی که همه جوره همه رقم ثابت شد فقط خودت بودی. تا ته خط رفاقت باهاتم، چه بهشتش چه جهنمش. یاد کدوم رفیقت افتادی؟ بفرست واسش. مخلص همیشگیتون آرکانم.